دریغا که باد خزانم بتاخت، که کار من و خانمانم بساخت. ایا مردمان کهن سرزمین، ایا سینه های فشرده زکین، ایا تیر خورده دل مادران، ایا داغ در سینه خواهران. شکسته ز اندوه پشت پدر، بخفته به ماتم و یا در به در. ایا همسران وفادار زار، پی جفت خودسالیان اشکبار. تو فرزند مغبون خونین جگر، ز کف دادگان مادران یا پدر. پریشیدگان گیسوان سوگوار، ایا رنج در دیدگان ماندگار. ایا زندگی های رفته چو دود، ایا زجه های همه رود رود. مبادا که اندوه سنگ آورد، که پای ستیزه به لنگ آورد. گروهی ستمکار بدکار مرد، مرا هم به ماتم گرفتار کرد. مرا یک گهردامه پاک بود، که فرش همی تا بر افلاک بود. سرافراز و ستوار مانند کوه، جوان مرد و بخشنده و باشکوه. سپهدار دانش سپردار دین، فرومایگان در قفایش بکین. خصم پلیدش به یک بار کشت، به نامردمی خنجرش زد ز پشت. خون شد مرا یک سر جسم و جان، همی خشم بشکافتم استخوان. شکستم ولی باز برخاستم، کمان را به پیکان بیاراستم. زمان نگون کردن دشمن است، که گاه گذشتن ز جان و تن است. قسم بر شمیم خوش موی، به سر به قد و صولت روی او. بدان مرد بالای شهم و شرف، که جان گرانمایه بودش به کف. به خاک سر خانه مادرم، که آتش به جان پر کشید از برم. به میدان درآیم خروشان ز اسب، فرو کوبم این خصم دون را به رزم. جهان خیره در من بماند شگفت، که حق دادنی نیست باید گرفت. من آن شرز بانوی جنگ آورم، ستم دیده خونخوار را یاورم.